سلام دوستان، ما اومدیم با این ویدیو آنباکس وسایل‌های الکترونیکم که دیگه همین الکترونیک کار کنیم. من سرشو باز کردم تا یه ذره بفهمی. خب دوستان، این همون روزی که من داشتم، نه الان روزیست، الان شده صبح برق رفت ساعت 4 تا 9 شب، ساعت 11 شبه. بله ساعت 11 شبه و بریم برای آنباکس. خب بریم. اولیش یه خطکشه که این داشتم همش بعضیش گست. خب میره تو خب بعدیش انبور دست راستی این قیمتش 120,000 تومنه، قیمتش 390,000 تومن. خب برو تو، بریم بعد. 6 تا چسب عرتی قیمت 255,000 تومن میره تو. خب دو تا پره 69,000 تومن. خب 69,000 تومن میره تو، یعنی تاتر میره تو. آخرینشونم با ارزش ترینشون اینم هست. خب بعدی که نمیدونم چی باید آنباکسش کنیم، بازش کنیم. من اون موقع بازش کنم. بیا پمپ سفارش دارم. پمپ آب 5 ولت 190,000 تومن. خب دستمالش میره تو صداشغال. تو هم برو تو. خب بعدش دو تا واسه شارژی که اینطوری خودش میتونی شارژش کنی، میبرش هم سی میزن میره تو. خب بعدش اینه که این چیز آیفون الکی که این سیماتو توش میتونی بذاری. من بازش کنم. وقتی بازش میکنیم این چیز عجیبی توشه. از این ور کلید رو میتونیم بزنیم و اپلش رو در میاریم جایی که نوشته اپل. خب بعدش وراش باید وقتی مثلا میبینی که ورد چیزیه بزرگه، مثلا نمیتونی اینجا بچسبونی، اینو بیا بچسبونی یه جا ورد تو کن تو این ورد تو. بعدش درشو ببند تری برای سیم کشیه. خب والا تو هم برو تو. اساس گفتم. خب بعدش این دوتا هم که با هم سفارشون من دادم. این سوکت شارژره 15,000 تومن. خب تو هم برو تو. بعدیش اینه که 200,000 تومن. آخریش که بهترین چیزه. خب یه سورپرایز براتون دارم بچه‌ها. از این به بعد چون که ما هنوز داریم چیکار میکنیم. اون شهمقور کنار سر ویدیوی منی.
من میاد اذیت میکنه. دوستان داشتم ادامه میدادم که بقیه ویدیوها از 5 ویدیو شروع میکنیم که این 4 ویدیو شد. خب ما الان این ویدیومون تموم شه میریم برای 5 ویدیو. خب حالا ما نمیدونیم. خب 5 روز بعد ما میخوایم یه کولر بسازیم که الان نصف کار رفتم. ببینید نصف کار رفتم. خب نصف کار رفته. آرمیچرش هم 220 ولت تا 220 میتونی بزنیش. ولی نمیدونم چرا یارو گفته 220 ولت اون آرمیچر کوچیکه. والا برام عجیبه، خیلی عجیبه. نه خب بریم برای آنباکس آخری که بهترینشونه اما گرون ترین. این جا شارژی، هم باتریه، یعنی این شکلی میتونی بزنیش تو شارژ. خب اینا تو شارژ و یه سیمش هم داره که این میتونی بزنیش تو برق شارژ شه. ولی ما برقی نمیخواد. این چاستکی چی شد؟ میکنی تا توش، ببین بدون برق روشن میشه. این چشمک بزنی یعنی من بزنمش تو برق، من بزنمش تو برق. مثل یه باتری کتاب خراب بیارم. خب این خراب. این وقتی این چشمک میزنه اینطور بخوام روشن میشه یعنی باتری سوخته. خب باتری درست تر بدیم. خب وقتی که هیچ کاری نمیکنه یعنی باتری سالمه، هیچیش نیست. بعد بدون برق هم میتونی. بعدش یه سوکت دیگه هم داره که میزنی تو این سوکت. من انداز نخریدم که میتونی بزنیش به پاور بانک. خب یه دونش دارم که بعد دیدیمش آنباکسش هم نکرد و چیز زیاد نظر بخوری. خب میتونی باش بوق بزنی. اینه که داشت بسیدم اصلا فکر اینم که مثبت منفیش معلومه که داره پشت سیمشو و از اینجا لهی میکنی یا میپیچونی. به من نیست آقا، نمیشناسی دیگه. این بقای توسکی باله ماشینی قبلا. بچه ها چند روز دیگه یه بخور سردم اومد، حتما داخل چنل عکسشو میذارم. ولی دیگه نه آتو میدی من دیگه حال ندارم. بچه ها بریم امتحان کنیم. بریم. خب چطوری؟ الان میام. خب دوستان ما اومدیم. خب ببینید وقتی این چشمک نمیزنه یعنی باتری سالم. ولی اینجا که من درست معلوم نیستا، اینه که داره این چیز میلرزه. ولی من الان دارم خودم نگاهش کنم هیچ چیش نیست. ببین لامپ خاموش کنم حالا سالم شد. دیدی؟ این از این. خب دوستان، خب بچه ها اگه خواستین این جای باتری قلمی هم میتونید بذارید بهش. یعنی بهتون بگم چند تومنه ذوق میشید دیگه. اینو نمیتونید بخرید. نگاه کنین 109 میلیون و 500. خیلی قابلیت داره. یه بخور توش داره که وقتی اینجا چراغش داغ میشه از این 4 تا سوراخ خورش این بوق میزنه. این وری بخورش و این وریش کنی بخورش اینجا میاد بیرون. بعدش خنک میشه. هیچیاش نه این چیزیه که میبینید. باتری تو
2 ساعت شارژ میگم 1 ساعت شارژ میشه، یعنی باز اشغال میکنه. من اینو تو شارژ میذارم. خب هنوز وقت خداحافظی نیست، هنوز مونده، هنوز چیزهایی که آن باش نکردم. بریم آن باش کنیم، بریم آن باش این که برای خودمه. خب قیمتش 109,000 تومان. خب یه چیز اصلا بیارزش، خیلی بیارزش. سیم کوتاه کن. واسه یه سیم بیارم اینطوریه. بیارزشش قیمتم 5,000 تومان. طوری میکنی سیمت کوتاشه، برو توش. خب بعدش این سبدی که اصلا به در هیچ کاری نمیخوره. قیمتش 990,000 تومان. اینو نمیذاریم اگه موشه اومد نمیکنی توش. چی من؟ بابا برو گم شو، دقیقا برو توش. کردم حالش گونه برو تو زندانت. وای بچه کمک، همین موشه احمق ما رو نگاه میده. برو تو. خب بریم برای چند تا دیگه آبایس مونده. خب بریم. خب بعدش این سروازیه که برای ماشین یه دوچرخه وصل میشه، تویوتا سوپرا و فراری. این دوتا قیمتشون 50,000 تومان. خب اینو میذاریم این بالا. خب بعدشم چیزی که نیاز نداشتم و خریدم این بوده، اصلا زیاد ارزش نداره ولی گرونه. 250,000 تومان. یه کوچولو گرونه ها. ببین اینه، مدادو میکنی توش، پیچشو در میاری، چی پیچش در بیاد، مداد میکنی تو، بعدش کردی تو دوباره پیچو میزنی. یه دونه اتوماتش هم قراره بگیرم که این قیمتش 9,600,000. طوری مداد یا خودکاری رو بیاری اینجاش خودت برات اتومات میبره توش. بعدش هم یه پرینتر باید بگیری، مثلا رو خطای سیاه حرکت میکنه. خطای سیاه مثلا یک پرینتر میگیری دایره، یا مثلا مداد میکشی میذاری وسطش، طوری برای خودت اتومات میچرخ. یه دونه دیگه اون خیلی با ارزش میشه. خب بریم برای یعنی بهترین چیز و ارزونترین گرونترین چیز. 2 ویسیم مشکل قیمتش باورتون نمیشه، شوخی کردم. 2,500,000 نه 2,500,000. حالا اینم میره تو، هنوز مونده داداش. الان کلشون با هم شدن. وایسا من به درد نخورترینشون خیلی ارزونترینشون. یه دونه از اینا 1,000 تومان جعبه کوچول که اصلا بذاری برای سلوازیا کنیم توش قایم باشه. برو توش، یعنی
این بعدش اینه که این برای خودم نیست، این برای اینو میخوام بفروشم و باش یه دون دیگه بخرم، اونم بیام وست. این توی تا سوپره سوپی کردم، اینو میذارم نمیفروشم، هیچ کاریش ندارم چون که دوست ندارم بچه به هیچ کی دروغ بگم. اینه که سوپر خفن که من ویدیوشو گذاشتم طرفدار لامبورگینی هستیم، دارم طرفدار دوفیسلا و لامبورگینی نمیدونم چی شد. حالا این ماشین چسکی ها هم دوزایشو بخرم، نداشت دوزایش خیلی گرون بود، دیدم 6 میلیارد و 500 بود، پشما با اینا ریخت. دوستان اینا رو از طریق بعضیاش تورو بعضیاشم دیجی کالا، خب اینا رو آیفون 16 آیفون گهدرین گوشی داخل ایران، بهترین گوشی داخل ایران فقط نوکیا گرن سامسونگ شیامی آیفون 16 آیفون 16 ببینید چو سکیو. یه سیب داخل ماینکرافت پیدا کنید، به جایی که بهش بگین اپل یا سیب باید بهش بگین آیفون 16 باشه. 16 تا آیفون 16 مثلا میگیرید، نمیبندید. من اول فکر کردم آیفون واقعیه، یعنی پشمام ریختن که انداختم زمین دیدم که نه آیفون واقعی نیست. قیمتش هم که خیلی ارزون بود بنابراین و گوگلی ترین چیز و ارزون ترین چیز دنیا. خب این رایگان قیمت هم نداره. خب گوگلی ناز بعدش ایش کار میکنی باش، خودش براتون حرکت میکنه. این خودتون و بیاریش جلوی یه چیز سیاه، ببینید حرکت میکنه، آروم حرکت میکنه ولی نمیدونم چرا مشکلش. من اومدم اینجا چسب بزنم یا فهمیدم این وایسونیش، اینو وایسونی یه جا میره تیکاف کش. من میذارمش اینجا، ببینید بعضی موقع حرکت میکنم، دیدید اینجاش هم پاک کنه گوگلوه یه چی بذاری روش اصلا اینطوری حرکت میکنه. ببینید مثل من یه چی بذارم روش یه چیز بزرگی باشه. قوطی توی قوطی. خب ببینید قوطی بذارم روش، ببینید چه سرعتش شد. حاجی یا سرعتش زیاد شد مثلا میگم اینجا. خب اینو میدید اشغالشون نم که از کوروش خریدیم، قیمتش کلش نگاه که داداش لو دادی. خواب دیگه نه عربی بلدم بچه، پشتش فارسی شد نمید نه انگلیسی شد بچه پشتش انگلیسی شد. این گوگلو
سی پوپو وای سكر ولا تزيد شروباري اساسي بابا باي سكر خب دوستان و یکیش که مهم نیست داخل ویدیوهای بعدی میذارمش. خب تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.